هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. خدمت همه شما عزیزان بیننده عرض سلام و ادب دارم. با امیدوارم که وقت خوبی رو داشته باشید و سعی و تندرست همیشه در راستای یادگیری بیشتر وظایف شرعی خودتون پیشگام باشید. از الله متعال میخوایم که ما رو توفیقی بیشتر بده تا اون رو بشناسیم و بر اساس شناخت او وظایف خودمون رو عملی کنیم. در این میان اسمی که مد نظرمون هست و میخوایم که در این جلسه بهش بپردازیم یکی از اسمهای پروردگار متعال هست که در قرآن کریم اگرچه فقط یک بار اومده، ولی از اونجایی که این اسم از ریشه نشأت میگیره که اون ریشه ازش دو اسم دیگه هم ترکیب شده هست و موارد استعمال اون در قرآن کریم و آورده شدن اون بسیار زیاد هست، در نتیجه ما اختصاص دادیم این اسم رو هم به یک برنامه ویژه. اون اسم هست الوالی. الوالی اسم فاعل از ولی یلی هست. اسم فاعل به معنای اینکه انجام دهنده یک فعل. در واقع ولی و والی هر دوشون از یک ریشه است و مولا هم از همین ریشه است که انشاءالله مولا رو در جلسه آینده بهش خواهیم پرداخت. اما رابطه‌ای که بین ولی و مولا وجود داره و در جلسه قبل هم گفتیم که اصل ولایت یا ولایت هر دوی اینها در واقع اخذ شده است از یک اصل به معنای قرب و عدم وجود فاصله هست و عدم وجود فاصله در تدبیر امر میاد، یعنی به طور مستقیم کاری رو بر عهده گرفتن یا به مسئولیتی گذاشته شدن. و والی هم یعنی در عربی به استاندار گفته میشه، چون کار مدیریت و کار اداری یک منطقه معین رو بر عهده میگیره، یعنی مستقیما باید با امور اون منطقه سر و کار داشته باشه و امور اون منطقه رو مدیریت بکنه و اداره بکنه. الله متعال، ولایت الله متعال ولایت ویژه‌ای هست که اختصاص به خودش داره، شایسته خودش هست و جزو صفاتی هست که اگرچه برای مخلوق هم استفاده میشه ولی لله المثل الاعلی، اون چه که از صفات مشترک بین مخلوق و خالق هست برای مخلوق مقید هست، برای خالق مطلق هست و برای مخلوق اونطوری هست که شایسته مخلوق هست، برای خالق اون گونه‌ای هست که شایسته خالق هست و بیش عنوان قابل مقایسه و قابل تمثیل نیست. فقط برای نزدیک شدن معنا ما میتونیم مطالبی رو بگیم، اما در حقیقت واقعیت اینه که بیش عنوان نمیشه صفاتی رو که به خالق نسبت میدیم رو با صفات مخلوق مقایسه کنیم. الان میایم در بحث والی که به عنوان اسم در قرآن کریم و در سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه ما میتونیم اون رو ببینیم و مشاهده کنیم و باز به همین صورت چه معنا و مفهومی رو از این صفت باید ما اخذ کنیم. اولا گفتیم که والی جزو اسمهایی هست، اسمای حسنایی هست که الله متعال فقط در یک مورد در قرآن کریم، اون هم در سیاقی هست که نفی از غیر برای خودش ثابت کرده. نفی از غیر در سوره رعد برای خودش به اثبات رسونده. در نتیجه کسانی که این صفت رو یا این اسم رو به عنوان اسم
الله متعال یاد کردن الوالی، ولید ابن مسلم هست که در ضمن روایتی که 99 اسم رو میاره آورده و امام صنعانی هست و امام بیهقی هستن که این اسم رو به عنوان یکی از اسمهای پروردگار متعال ازش ذکر کردن و براش دو معنا آوردن. معنای اول مالک الاشیاء جمیعها، معنای دوم المتصرف فیها، اون کسی که مالکیت داره و اون کسی که تصرف یعنی دخل و تأثیر گذاری داره در اداره اونها. خیلی هستن که چیزی در ملکشون هست ولی دخل تصرف نمیتونن بکنن، ازشون اخذ شده هست به خاطر مثلا لله المثل الاعلی. بس این مثال فقط گفتیم برای قرب معنا هست. یه نفر ملکی در ملکش هست ولی کسی دیگه اونو غصب کرده، یعنی دخل تصرف نمیتونه درش انجام بده. یه نفر در تصرف چیزی هست ولی مالکش نیست. بحث مالکیت مطلق الله متعال برای جهان آفرینش و در ادامه اون دخل و تصرف مطلق الله متعال در آفرینش بدون هیچ گونه دخالت غیر یک جزو مفاهیمی هست که یکتایی و یگانگی الله متعال رو در آسمان ها و زمین بیانگر هست. این امری هست که دلایل مختلفی اثباتگری این موضوع هست. هماهنگی و یکسانی که در نظام آفرینش وجود داره شاهد گواهی هست در هر چیزی که یکتایی بی همتایی هست که این جهان رو اداره میکنه، هیچ احدی با او شریک نیست. لو کان فیهما آلهة الا الله لفسدتا، اگر الهی غیر از الله متعال در بین زمین و آسمان وجود می داشت، یعنی ولایت، پادشاهی، ملک و دخل تصرف در این مالکیت و در این فرمان روایی به دستش می بود، درش تعارض و تناقض و درگیری ایجاد می شد، لفسدتا، فساد ایجاد می شد. در صورتی که ما می بینیم که یک نوع هماهنگی بسیار دقیق و ظریف و حکیمی در بین کوچکترین ذرات این آفرینش، از کوچکترین اسپرمی که در رحم یک زن نهاده شده تا بزرگترین موجوداتی که در قعر دریاها وجود دارند و تا بزرگترین کهکشان‌هایی که در آسمان وجود دارند، همه اینها با یک تناسب و با یک هماهنگی آفریده شدند که در تعارض و تناقض نیستند و اگر یک خلل کوچکی هم در این میان وجود داشت ایجاد بشه، همه این نظامی که آرامش و آسایش رو برای این خلائق ایجاد کرده به هم خواهد ریخت. آیه‌ای که والی رو به عنوان صفت برای الله از اون استنباط میشه، آیه 11 سوره رعد هست که آیه 11 سوره رعد در ضمن یک سیاقی اومده که فهمیدن اون سیاق برای فهم این صفت بسیار مهم هست که ما بدونیم که چرا ولی نیومد، والی اومد و چرا مولا نیومد. هر سه اینها در واقع از یک ریشه معنایی اخذ شده است. معنای قرب و نزدیکی هست و سرپرستی در ولی هست و به همین صورت مولا هم به معنای مراجعه کننده یا بیشتر کسی که به او رجوع میشه یا از اون توقع همکاری و همیاری میشه. الان چرا والی در این سیاق اومد و ولی و مولا نیومد؟ دقت کنید، گفتیم که در این واژه تأکید بر بحث مالکیت و دخل تصرف در این ملک هست. مالکیت و دخل تصرف در این ملک هست، نه بحث همکاری و همیاری. قربی وجود داره که این پادشاهی و علو و جلال الهی رو میرسونه. بحث همکاری و همیاری پروردگار متعال در این میان مد نظر نیست. در اینجا فقط بحث حاکمیت و سلطه لایزال الله رو و یکتایی مالکیت و دخل تصرف الهی رو میخواد برسونه. در نتیجه والی میاد و مولا و ولی نمیاد. اونجایی که این قرب و نزدیکی مرتبط هست با امید بندگان به او، مولا میاد. اونجایی که
همکاری و همیاری او با بندگان و برآوردن نیازهای اونها مطرح هست، ولی میاد. ام اتخذوا من دونه اولیاء والله هو الولی و هو یحیی الموتی. آیات سوره رعد به ما گفتیم میتونه این مطلب رو بسیار روشن بگه. دقت کنید از آیه 7 تا آیه 11 در واقع یک سیاق هست که میگه و یقول الذین کفروا لولا انزل علیه آیه من ربه انما انت منذر ولکل قوم هاد. گفت میگن کسانی که کفر ورزیدن که چرا الله متعال برای این نشانه ای رو نیاورد، لولا انزل علیه آیه من ربه، دلیل بیاره تا ما بدونیم که این سخنش، گفتش، ادعاش، توحیدی که میگه، دعوتی که میده حقیقت داره. میگه تو انذار بده ولکل قوم هاد، برای هر قومی تو هشدار بده و برای هر قومی هدایتگری هست. یعنی تو هدایتگر هستی، یعنی نشان میدی، راه رو نشون میدی. هر کسی بخواد از این راه با دلایلی که وجود داره پیروی میکنه و هر کسی بخواد پیروی نمیکنه. تو اگر بیاید براشون زمین رو به آسمان رو به زمین هم وصل کنی، اگر نخوان قضیه رو ایمان بیارن نمیارن، چون دلایلی که وجود داره برای اثبات یکتایی الله متعال در جهان وجود داره و تو فقط تذکر باید بدی. این که تو اثبات بکنی که من چی هستم اهمیتی در مقام الهی نداره. مقام الهی و جایگاهی که تو داری بهش دعوت میدی با دلایل بیرونی واضح و روشن هست. نیازی به این نداره که ما برات دلایل معجزه های خاصی رو بیاریم، ویژه‌ای رو بیاریم که اثباتگر این باشه که تو حتما نبی هستی، غیر از تو نبی دیگری وجود نداره. اگرچه دلایل هم برای این بابم داشت، ولی اصل موضوع دلیل نبوت در ادعایی بود که بر بحث دعوتش مطرح بود، دعوت توحید، دعوت یکتاپرستی. بعد از اون میاد مقام نبوت مطرح میشه. اول مقام الوهیت یکتای الله متعال در کلامش وجود داره، قولوا لا اله الا الله تفلحوا. بعد از این اول لا اله الا الله است، بعد محمد رسول الله هست. اگر اینا مرحله اول رو ایمان نیارن، مرحله دوم ارزشی نداره. در نتیجه باید این رو از اون چه که تو به عنوان دلایل هشدار دهنده مطرح میکنی در این جهان و در هر نقطه‌ای وجود داره، بعد اونها از اینا عبرت بگیرن. در این میان میگه که الله یعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغیب والشهاده کبیر المتعال. دقت کنید، میگه الله میدونه که هر موجود زنده مؤنثی چه چیزی رو حمل میکنه. در دنیا اینقدر موجودات زنده وجود دارن که در درون خودشون تولید مثلی رو دارن. الله همه اینها رو میدونه. دنیایی هست هر چی ما روش فکر کنیم این در زیر نظام الهی یک نظام هماهنگی هست و اون چی که باز ارحام بیرون میاره و اون چی که هر چیزی هم با یه مقداری هست. دقت کنید، هر قدری رو ما در نظر، هر چیزی رو در نظر بگیریم با یک حساب و کتابی هست در این جهان آفریده شده. در درون اون اسپرم الله متعال نسل چی گذاشته و ما چطوری میتونیم از طریق اون عوامل ژنتیکی رو در بیاریم. به اون منتقل میشه، به نسل‌های بعد منتقل میشه. از داخل همون اسپرمی که باید ما چند هزار برابر کنیم که با چشم دیده بشه، از همون چشم میاد بیرون، گوش میاد بیرون، قلب میاد بیرون، اندامهای مختلف میاد بیرون و از همه مهمتر سلولهای مغز و اعصاب میاد بیرون. همه اینها فعال میشه. هر چیزی عنده به مقدار هست. عالم الغیب و شهاده هست، کبیر المتعال هست. هر چیزی در زمین و آسمان وجود داره، چه غیب هست چه آشکار هست، همه رو میدونه. بزرگ هست، بلند مرتبه هست. سواء منکم من اسر القول و من جهر به من هو مستخف باللیل و سارب بالنهار. چه شما در مخفیگاه باشید، شب باشید، در روز باشید، همه رو اون خبر داره. همش بحث علم و آگاهی او بر این جهان هست. بدون علم و آگاهی او بر این جهان نمیتونست مسیر معینی رو بره، نمیتونست با هماهنگی اداره بشه، نمیتونست یک نواخت باشه. و فراز و نشیبا و تلاطم هایی که گاهی ما در زندگی خودمون میبینیم در واقع تلنگری هست و اشاره‌ای هست که اگر اخذ بشه این آرامش، این اتفاق میفته. اگر یک بخش معینی درش اختلال ایجاد بشه این اتفاق میفته. اگر اختلال کوچکی در یکی از سلولهای مغزتون بیفته این میشه.
اگر اختلال کوچکی در این بخش جسمتون بیفته این اتفاق میفته و در جهان هم به همین صورت. همه اینها فقط به خاطر اینکه به ما گفته بشه که این نظامی هست و این نظام هماهنگ هست، مراقبت باش. مثل که شما در داخل یک کشتی سوارید، ناگهان طوفانی بلند میشه، یعنی اینکه کل این آرامشی که شما همه دارند با هم میخوره. داخل یک پرواز سوار هستید، ناگهان اختلالی در این پرواز ایجاد میشه یا موتور هواپیما نقص فنی، اشکال فنی پیدا میکنه، آرامش به هم میخوره. یعنی اینکه این نظام، در سایه این نظام شما دارید آرامش و آسایش دارید. در فکر ایجاد کننده این نظام باشید. در اون لحظات ببینید که یک ایجاد کننده ای هست که این نظام رو به شما براتون گذاشته که در چتر سایه این نظام دارید شما زندگی سپری میکنید و آرامش دارید. در نتیجه وقتی که مشکلات و ابتلاعات میاد و اختلالی در اتفاقات این نظام ایجاد میشه، برامون یک دلیل و نشانه ای هست بر ایجاد کننده این نظام و برامون یک نوع تلنگری هست، یک نوع تذکری هست بر اینکه او رو از یاد نبریم. الان میاد روی اصل موضوع. له معقبات من بین یدیه و من خلفه یحفظونه من امر الله. با امر الهی دارید شما افرادی، موجوداتی که فرشتگان باشن شما رو کنترل میکنن. یعنی هیچ عمل کردی نیست که از زیر نظر او بیرون باشه. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. الله متعال چیزی رو که بر قومی وارد بشه رو تغییر نمیده مگر اینکه اونها خودشون رو تغییر و تبدیل ایجاد کنن. نظامی هست. الله میدونه که داره چه اتفاقاتی میفته. الله میدونه که در چه وضعیت شما هستید. نظام الهی مقتضاش این هست که چیزی تغییر و تحولی ایجاد نمیشه مگر اینکه درون عوض بشه، مگر اینکه شایستگی ها عوض بشه، مگر اینکه قلب ها دگرگون بشه، مگر اینکه فکر و اندیشه و اخلاق و رفتار مردم عوض بشه. بر نوی چی بخواد مثبت و چی بخواد منفی باشه. و اذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. وقتی که الله متعال اراده بکنه برای قومی ناگواری رو، هیچ چیزی نمیتونه مانع اون بشه. و ما لهم من دونه من وال. و غیر از او هیچ والی وجود نخواهد داشت. هیچ اداره کننده‌ای، هیچ مدبری، هیچ حکم دهنده‌ای، هیچ سلطه‌ای غیر از او نمیتونه وجود داشته باشه. و ما لهم من دونه من وال. در اصل والی بوده که یاش حذف شده و یاش تنوین اومده. در آیه سوره 11 سوره رعد هست که تنها موردی که این صفت در سیاق نفی برای الله متعال، در سیاق نفی از غیر و اثبات برای الله متعال اومده. امیدوارم که الله متعال همه ما رو در زیر سرپرستی و حمایت و نصرت خودش نگه بداره. تا برنامه دیگه همه شما رو به ذات ذوالجلال میسپارم و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.